اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النبي وحجتك على من فوض الأرض ومن تهدى السرايا الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام على الحسين الذي سمحت نفسه بمهجته، السلام على من لم يخدع الله عنه صلاته، السلام على من أطاع الله في سره وعلانيته، السلام على شهيد الشهداء، السلام على المرمل بالدماء، السلام على الشيب الخذيب، السلام على الخد التريب، السلام على البدن السليم، السلام على الثغر المغروع بالقضيب، لعن الله ظالميك من الأولين والآخرين، ورزقنا الله طلب ثارك مع الإمام المنتظر المهدي. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. وبعد، فقد قال أبو عبد الله الحسين عليه السلام: ألا وإن الدعي ابن الدعي قد ركزني بين اثنتين، بين السلة والذلة، هيهات من الذلة، يأبى الله ذلك لنا ورسوله، وحجور طابت وطهرت. حساسترین دقایق و آنات روز عاشورای حسینی نزدیک به صلات ظهر است. بوران مصائب ابی عبدالله علیه السلام در روز عاشورا در سرزمین کربلا در همین دقایق و لحظات بوده. خب، امروز روز عاشورا در کنار همه اشک‌ها و ناله‌ها، برای برخی ممکن این معنا در ذهن برق بزند. آیا در مجموع
نتیجه همه این مصائب و مشکلاتی که برای اهل البیت امروز به این سرزمین به وجود آمد، آیا نتیجه اش پیروزی انقلاب امام حسین علیه السلام است یا شکست این انقلاب؟ ما در مقام شعار انقلاب سید شهدا علیه السلام رو یه انقلاب پیروز شعار می دهیم، اما واقعا با یک بینش تحلیلگرانه دقیق بررسی کنیم آیا ما بر حسب عشق و ارادت به اهل بیت پیغمبر و دلدادگی خاص و ویژه‌ای که نسبت به امام حسین علیه السلام و یارانشون داریم معتقدیم این انقلاب انقلاب پیروز است، یا واقعا انقلاب امام حسین انقلاب پیروز بود؟ اونچه در بدنه این انقلاب و قیام و نهضت به چشم می‌خورد، کشته شدن، کتک خوردن عزیزان، اسارت اهل البیت، بدنها تک تک شدن، زیر سم اسب قرار گرفتن و استخوان‌ها خرد شدن و تمام افراد یکی پس از دیگری با فجیع‌ترین وضع و شنیع‌ترین شکل به خاک افتادن، آیا کشته شدن، تک تک شدن، کتک خوردن، اسیر شدن، اینها واقعا پیروزی است؟ به این ما پیروزی میگیم؟ خب همه اینها گذشت و تمام شد، قدرت طاغوتی حاکم بر جای خودش باقی موند تا قرنها هم حکومت غاصبانه و ظالمانه بنی امیه و بعد نابکارتر از بنی امیه بنی عباس ادامه داشت و بعد از اون هم در تکه های مختلف و پراکنده کشور اسلامی سلاطین، ظلمه، ستمگران روی کار آمدن. این پیروزی انقلاب کجا بود و کجاشو میگیم پیروزی انقلاب امام حسین علیه السلام؟ یعنی شما اگر بخواید واقعا قیام سید الشهدا و انقلاب ابی عبدالله رو در امروز که روز عاشورا هست برای یک غیر مسلمان تبیین کنید و برای یک غیر شیعه دلداده سید الشهدا تحلیل کنید، از شما اول سوالش اینه که خب این کشته شدنها، این اسارتها، این رنجها نتیجهش مگر غیر از این بود که دیگه مردم در تحت حاکمیت جنایت و ستم و استکبار زندگی نکنن؟ خب این که صورت نگرفت، جنایت و ظلم همچنان ادامه پیدا کرد. شما چی جواب میدید؟ میگید انقلاب امام حسین شکست خورد، قیام و نهضت ابی عبدالله بی نتیجه موند، به هدف و مقصد نرسید؟ یا جواب شو میدید میگید این انقلاب، این قیام و نهضت پیروز شد؟ برای او چه جوابی دارید؟ یه آدمی که امام حسین رو دوست نداره، عاشق و دلداده اهل البیت علیهم السلام نیست، خاندان پیغمبر رو هم نمیشناسد، به پیغمبر و وحی و قرآن هم اعتقاد ندارد، شما اینجا چی جواب میدید؟ امروز یه روزی است که مسئله شیرخوارگان به صورت یک جریان جهانی در آمده. در روز جمعه اول ماه محرم در 2000 نقطه دنیا جریان شیرخوارگان مطرح شده. خب یه آدم حسین نشناس به شما میگه ای که بچه ی آدم رو دستش سر ببرن، شما بمیگید پیروزی؟ به این میگید پیشرفت؟ به این میگید تعالی؟ یا این شکسته؟ ما چی جواب داریم؟
ببین عزیزان، پیروزی هر انقلاب حرکتی بعد از تمام شدنش قابل قضاوته. یعنی تا یک قیام و حرکت و نهضتی تمام نشه نمیشه گفت پیروز شد یا شکست خورد. هر نوع قضاوت در مورد پیروزی و شکست هر انقلاب و قیام و نهضت قبل از تمام شدنش، این قضاوت قضاوت غیر منصفانه است و قضاوت قضاوت غیر عادلانه است. باید انقلاب تموم بشه، قیام و نهضت تموم بشه، بعد بشینیم حساب کنیم این قیام و نهضت به هدف و مقصد رسید یا شکست خورد. عده‌ای کشته شدن، تلف شدن، نابود شدن، رنج دیدن، بی نتیجه موند. و حرف ما در مسئله قیام امام حسین و نهضت کربلا اینه که قیام امام حسین تموم نشد. اونی که در سال 61 هجری در کربلا اتفاق افتاد سرآغاز یک حرکت بود، نه یک حرکتی که همونجا تمام شد. یه انقلابی رو سیدالشهدا علیه السلام شروع کردن با 72 نفر یا 120 نفر، این انقلاب شروع شد، انقلاب ادامه داره، تموم نشده. اگر تموم میشد خب این انقلاب معنا داشت، اگه تموم، اما تموم نشده انقلاب. اگر تموم شده بود باید مینشستیم قضاوت میکردیم آیا انقلاب امام حسین پیروز شد یا شکست خورد. انقلاب تموم نشد، چون روایتی رو من چند شب پیش در همین محل خدمت شما از وجود اقدس امام هشتم علیه السلام نسبت به ریان ابن شبیب عرض کردم. حضرت رضا علیه السلام به ریان ابن شبیب در روز اول محرم که دستور عزاداری میدن میفرماین یا ابن شبیب اذا ذکرت الحسین و اصحابه فقل یا لیتنی کنتم معکم فافوز فوزا عظیما. پسر شبیب، هر وقت به یاد حسین و اصحاب حسین افتادی بگو ای کاش من هم با شما باشم و فوز عظیم برسم. خب این آرزو کردنی که امام رضا بر ریان ابن شبیب دستور میدن، آیا این آرزو آرزوی تخیلی است یا آرزوی معقوله؟ اون روزی که امام هشتمی جمله رو به ریان ابن شبیب فرمودن، ریان ابن شبیب با واقعه کربلا 150 سال فاصله داشت. ای که امام هشتم علیه السلام به یه نفر بگن تو آرزو کن 150 سال قبل باشی، آیا این آرزو آرزوی تخیلی نیست؟ آرزوی غیر معقوله. اگر آدم یه چیزی رو آرزو کرد که امکان وصول به اون نقطه نبود، این میشه آرزوی توهمی، آرزوی تخیلی، آرزوی غیر عقلایی. نعوذ بالله، امام رضا بر ریان ابن شبیب دستور میدن تو یه آرزوی غیر عقلایی بکن، آرزوی تخیلی بکن که 150 سال قبل برگردی به عقب. و این دستور به ریان ابن شبیب تنها نبوده، این دستور به ما هم هست، چون مورد مخصص وارد نیست. اونی که امام رضا به ریان ابن شبیب گفتن، نگفتن برای خودش، گفتن که به دیگران بگه، نسل به نسل برسه. بعد 1400 سال امام رضا به من و تو هم میگن امروز که روز عاشورا هست به یاد امام حسین و اصحابش افتادی بگو یا لیتنی کنتم معکم فافوز فوزا عظیما، کاش منم با شما بودم یا کاش منم با شما باشم. ای که بگم کاش که منم با شما بودم، یعنی من برگردم 1400 سال قبل آرزو کنم در کربلا باشم. خب این آرزو که آرزوی غیر معقولی است، آرزوی تخیلی است. این فرمان امام رضا بر ریان ابن شبیب، حجت خدا، امام زمان، قطب عالم امکان، حجت الله، ولی الله، آیا به یه صحابیش دستور میده آرزوی غیر معقول بکند و آرزوی تخیلی بکند؟ این دستور غیر معقول نیست، چون کربلا تموم نشده. کربلا در همه زمانها هست، کل ارزن کربلا و کل یومن آشورا. ای عبارت کل ارزن کربلا و کل یومن آشورا روایت معصوم نیست.
اما ما در روایت معصوم دو نکته داریم که این دو نکته تأیید میکنه کل ارض کربلا و کل یوم عاشورا. یه روایت، همین روایت امام رضا بر ریان ابن شبیب است که میگن آرزو کن با شهدای کربلا باشی، پس بنابراین کربلا باید در هر سرزمینی باشه و عاشورا در هر روزی باشه که شیعه بتونه آرزو کنه با اصحاب امام حسین باشه. نکته دومی که شما در زیارت جامعه کبیره، در زیارت عاشورا، در اکثر زیارات این عبارت رو میخونید: انا سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم. من با هر کسی که با شما میجنگه در جنگم. این رو در زیارت عاشورا به امام حسین میگید: انا حرب سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم. شما که امروزی که زیارت عاشورا دید گفتید سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم، یعنی شما واقعا مبالغه کردید، تعارف کردید که شما دارید با یزید، با عمر سعد، با عبیدالله زیاد 1400 سال قبل می جنگید. خب اونا که به درک رفتن به جهنم، تموم شد. اونا که نیستن که باشون بجنگید، تعارف میکنید انا سلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم. یا نه، مسئله این است که اصلا کربلا همین امروز هست، کربلا وجود داره و چون کربلا امروز هست، بس بنابراین همین امروز هر من لمن حاربکم، هر کی با امام حسین میجنگیم ما باش میجنگیم، همین امروز هر کس تو صف کربلای امام حسین ما با او دست میدیم. یعنی تعارف نداریم برادران، خواهران، ما مبالغه نداریم، تشریفات نداریم، مراسم نداریم. کربلا و امام حسین اسطوره نیستن، کربلا و امام حسین یه واقعیت زندن، جریان کربلا ادامه دارد و تموم نشده. چون تموم نشده نمیتونیم بگیم پیروزه یا شکست خورده، الان نمیتونیم قضاوت کنیم، ادامه داره و بناش هم بر ادامه است. در هر زمانی این جبهه کربلا گسترده می شود، وسعت پیدا می کند. جبهه امام حسین یه طرف، جبهه عمر سعد و یزید و ابن زیاد یه طرف، آدمایی در این وسط هستن، از جبهه امام حسین میرن تو جبهه یزید، از جبهه امام حسین فرار میکنن، ریزش دارن، شب عاشورا ول میکنن میرن. آدمایی هستن تا پای جانشون تو جبهه امام حسین میمونن و فداکاری میکنن. این صف، این جبهه رو به وسعت و گسترش است، در دنیا وجود داره الان. این نیست که تمام بشه، یعنی همین امروز شما بشید حساب کنید. منتها این جبهه انقلاب اسلامی ما، برادران، خواهران، این عقیده است، این ایمانه، این دینه، این سیاست خشک نیست، این سیاست مقام پرستانه نیست، این واقعیت اعتقادی ما نسبت به امام حسینه. انقلاب اسلامی ما بزرگترین نقشی که داشت این نبود که فقط شاه رو بیرون کرد، این نبود که فقط یه نظام تشکیل داد، این نبود که فقط یه عده رفتن یه عده دیگه توی مملکت وزیر و وکیل شدن. انقلاب اسلامی ما نقشی که داشت کربلا رو جهانی کرد، میدان کربلا رو آورد تو صف دنیا مطرح کرد. قبلن تو صددی بودن کربلا رو ساقط کنن، کربلا فقط در قالب مراسم باشه، شورا در قالب مراسم باشه، یه روز مردم بیان بشینن به یاد مصائب 1400 سال پیش گریه کنن، به سر بزنن. این انقلاب اسلامی دین رو که در آورد از چهار دیواری حسینیه ها آورد، معادلات بین المللی رو به هم زد، صف کربلای امام حسین و میدان کربلای امام حسین تو دنیا مطرح شد، یه جبهه برای امام حسین تشکیل شد، اسلام رو حفظ کند، اسلام رو توسعه بدهد، یه جبهه دیگه هم مقابلش به وجود آمد بخواد پیغمبر و اسلام رو سرکوب کنه. امروز درست شده و این 13 آبان یعنی همین روز عاشورا با 13 آبان یکی شد. یعنی اون میدانی که امروز 1400 سال پیش تو صحنه کربلا به وجود آمد، یه طرف 120 نفر، یه طرف 120 هزار نفر، 13 آبان آمد و اون میدان رو جهانی کرد. یعنی اون 120 نفر شدن میلیون ها آدم این طرف و اون 120 هزار نفر هم شدن میلیارد ها آدم اون طرف. اینجا به وجود آمده و ما داریم می جنگیم.
چون این جمله‌ای که امام حسین فرمودن، ما این همه شعار میدیم هیهات من نزله. خب هیهات من نزله یعنی چی؟ آیا با اینکه شعار بدیم هیهات من نزله تموم شد؟ اصلا چیه که میگیم هیهات من نزله؟ آقا این جمله امام حسین رو گوش بدید، توجه کنید، تحلیل کنید. امام حسین اول میفرمان الا و ان الدعي ابن الدعي قد ركزني بين اثنتين بين السله والذله، زنازاده پسر زنازاده مرو مخیر کرده بین دو چیز، یکی مرگ و کشته شدن و یکی هم ذلت. مسئله اول رو به خودشون منسوب میکنن، میفرمودن منو مخیر کرده بین ذلت، این نقطه آغاز منم، نقطه شروع منم، منو مخیر کردن بین مرگ و ذلت. اما بعد که میخوان بگن هیهاد من نزله، نمیگن هیهاد من نزله. اول فرمودن منو مخیر کرده، اما بعد میگن دور است از ما ذلت. اونجا ما میگن، من نمیگن، نمیگن دور است از من ذلت. جمله اول روایت اقتضا میکند امام حسین بگن هیهاد من نزله، نگن هیهاد من نزله. ولی امام حسین نمیگن هیهاد من نزله، از من ذلت دوره، میگن از ما ذلت دوره. یعنی ما ایم دیگه، ما یه تباریم، ما یه جریانیم. او زنازاده پسر زنازاده آمد منو مخیر کرد، من یه جریان درست کردم، من مبدأ یک جریان شدم که هر وقت یه طرف ذلت بود یه طرف مرگ بود، این جریان من تن به ذلت نمیدهد و هیهاد من نزله از ما میگه. این مایی که امام حسین میگه کیه؟ یکی خودش، اصحابشه، اهل بیتشه، تموم شد؟ نه، این مایی که امام حسین میگه همه اونایی هستن که در طول تاریخ بعد از این میان تو تبار امام حسین قرار میگیرن، تو جریان امام حسین قرار میگیرن. بی اینا میگه هیهاد من نزله، ما میگه. بعد میگه یعب الله ذالک لنا و رسوله و حجور طابت و طهرت، خدا نمیپسندد، پیغمبر نمیپسندد برای ما، باز نمیگه برای من، برای ما خدا و پیغمبر ذلت رو نمیپذیرد. خب امروز کربلا تشکیل شده، هیهاد من نزله در این شعار میدیم. دقیقا برنامه رو توجه کنید، این همون روز امام حسین استکبار اومد دین رو خواست براندازی کند، ما رو آوردن سر یه جریان قرار دادن، آقا بپذیرید، مثل همون روزی که امام حسین رو معین کردن، بیاید بیعت کنید، به استکبار دست بدید. جلاد استکبار، آدمکش استکبار، جانی استکبار، 40,000 مستشار امریکایی استکبار، اینا آزاد باشن، هر جنایتی تو سرزمین امام حسینی شما خواستن بکنن اینا مسئولیت داشته باشن. دست بدید، بیاید بیعت کنید. این رو مطرح کردن. امام بزرگوار ما بعد 1400 سال از کربلا گفت اون روز امام حسین گفت هیهاد من نزله، این مایی که امام حسین گفت منم هستم، منم بچه او امام حسینم، این مردم هم که دارن سینه میزنن زنجیر میزنن اینا مال همو امام حسینن، پس بنابراین ما تن به ذلت نمیدیم ولو که بمیریم. 13 آبان ای بود، گفتن بیا دست بدید و ذلت رو بپذیرید. از در خیابان سلطنت آباد اون روز که الان خیابان پاسدارانه، از جنوب به شمال یه اتومبیل پیکان جوانان 5 جوون ایرانی توش نشستن دارن میرن به طرف شمال، یه زن مست امریکایی سوار بر یه فورد از یه فرعی اومد وارد اصلی شد، این 5 جوون رو با پیکان به تیر سیمانی چراغ برق دوخت و هر 5 جوان کشته شدن. روزنامه اون روز نوشت یک زن مست امریکایی 5 جوان امریانی را کشت. این زن مست امریکایی رو نگرفتن، نه بازداشت کردن، نه محاکمه کردن، نه ازش
دیه خواستن، هیچی، فقط به خاطری که این روزنامه نوشت یه زن مست امریکایی 5 جوان رو کشت، او رو مجبورش کردن باید بری از این خانم امریکایی قاتل 5 جوان عذرخواهی کنی که چرا نوشتی یه زن مست امریکایی 5 جوان رو کشت. شما ذلت از این بدتر تو دنیا سراغ بید؟ امام بزرگوار ما فرمود هیهات من نزله، همون که امام حسین گفت هیهات من نزله، گفت هیهات من نزله تا بورسا تو تبیدگاه رفت، گفت هیهات من نزله دنبال سرش مردم را افتادن 15,000 کشته دادن، گفت هیهات من نزله تمام یارانشو بردن تو زندان زیر بار شکنجه قرار دادن، گفت هیهات من نزله، همی هیهات من نزله رو باز اومد بعد از 15 سال جوانای ما گفتن هیهات من نزله که یک کاخ برای امریکا درست بشه بیاد جاسوسی کنه بر ما مسلط بشه، هیهات من نزله، رفتن جاسوسخانه امریکا رو گرفتن و هیهات من نزله هنوز ادامه داره. لله ما حسینی نیستیم. اگر یه هیهات من نزله در بین ما نباشه پس بنابراین با امام حسین کاری نداریم، با عاشورا کاری نداریم. عاشورا افسانه نیست برادر من، عاشورا قصه نیست خواهر من، عاشورا سرآغاز یک حرکت است. این حرکت روز به روز توسعه پیدا کند. خوشبختانه حرکت اومده اما بستر جهانی الان پیدا کرده. جبهه امام حسین یه طرف رو کره زمین، جبهه یزید یه طرف رو کره زمین. امام حسین هم به ما یاد داده گفته مثلی لا یبایع مثل یزید، مثل من با مثل یزید بیعت نمی کند، چون انقلابش ادامه داره، قیامش ادامه داره. نمیگه من با یزید بیعت نمی کنم، نمیگه انا لا بایع یزید، من با یزید بیعت نمی کنم، میگه مثلی لا یبایع مثل یزید، مثل من با مثل یزید بیعت نمی کند. یعنی بحث خودش نیست، بحث جریان، جریان ادامه داره در بستر تاریخ، در تداوم جریان عاشورا. هر کی مثل من اومد با هیچ کسی مثل یزید بیعت نمی کند. یه روزی یزید پسر معاویه است، فرماندهش عبیدالله زیاده، عمر سعده. یه روزی یزید اوباماست، یه روزی یزید کریه، یه روزی رزید نتانیاهویه، یه روزی عمر سعدش نتانیاهویه، یه روزی امریکا میاد میشه مثل یزید، مثل من. یعنی مردمی که در تبار منن، مردمی که در جریان منن، مردمی که در انقلاب من دارن ادامه میدن راه منو، اینا با مثل یزید امریکا اسرائیل بیعت نمی کنن و دست سازش نمیدن. این معنای مثلی لا یبایع مثل یزید. او جریان‌های سیاسی که حساب می‌کنن یه روزی در این نظام دست به دست امریکا داده بشه، با امریکا بسازن و بعد اینا یه کشور رو یه میدانی برای جفتک زدن، عیاشی کردن، قدرتیابی، فرصت طلبی خودشون در همدستی با امریکا و انگلیس قرار بدن، این فتیله رو از گوششون بیرون کنن. این مملکت مملکت عاشوراست، این کشور کشور حسین است. شما میگید اقتصادمون را بیفته با بیعت کردن مثل یزید، با سازش کردن مثل یزید اقتصادمون درست بشه؟ بابای مردم جان برای قمر بنی هاشم میدن. ابوالفضل میگه والله انقطعتم یمینی انی احامی ابدا عن دینی، شکم چی، اقتصاد چی، دستمو قطع کردید از دینم دست بر نمیدارن. ما بیم این دستو به امریکا بدیم، این دستو به یزید بدیم، در حالی که ابوالفضل ما داره اینجوری میگه. بابا این جبهه امام حسینه، هنری که شهدای ما کردن، هنری که امام ما کرد، هنری که مردم ما کردن، کربلا رو آوردن جهانیش کردن،
جبهه امام حسین رو به پهنای مملکت تشکیل دادن، او طرف جبهه یزید به پهنای همه دنیا، و این جبهه امام حسین با جبهه یزید به پهنای همه دنیا دارد می جنگد. و هیهاد من نزله، این هم خط راه بردی ما، شعار نیست، یه چیزی نیست به زبون بگیم، خط راه بردی ما، هیهاد من نزله. حسین رو به کسی نمیدیم، کربلا رو به کسی نمیدیم، عاشورا رو با چیزی معامله نمی کنیم، خط امام حسین رو با چیزی به خاطر شکممون، به خاطر پولمون، به خاطر اقتصادمون مورد معامله، به خاطر جانمون مورد معامله قرار نمیدیم، تا چه رسه به خاطر شکم و شهوت و اقتصادمون بخوایم معامله کنیم. 13 آبان در روز عاشورا، این برادرم خواهرم، تو که امروز به سر و سینه میزدی و میگی علال عباس و ویلا حسین تنهاست و ویلا، تو که امروز به سر و سینت میزدی میگی ای بی کفن حسین وای، ای تشدل حسین وای، کربلا الان شد، عاشورا الانه، شما اومدی تو صف امام حسین چیکار میخواید بکنید؟ تا کجا تو این صف وای میستید؟ شب عاشورا ریزش میکنید میرید مظهر حسین رو با چند نفر تنها میگذارید؟ شما پشت میکنید؟ هیهات من نزله، نمیشه همچیز. او روز یه عده ریزش کردن شب عاشورا رفتن، الان میلیون ها آدم وایستادن پای علم امام حسین، نمیرن، دستم به یزید نمیدن، با یزید هم بیعت نمیکنن، چون فرمود مثلی لا یبایع مثل یزید، نگفت من با یزید بیعت نمی کنم، گفت مثل من با مثل یزید، یعنی جریان کربلا ادامه داره و چون ادامه دارد پس بنابراین مثل یزید به وجود میاد، مثل منم توی جریان به وجود میاد، مثل من با مثل یزید بیعت نمی کند. شما مثل امام حسین رو امروز ببینید کیه کجاست، مثل یزید هم امروز ببینید کجا، اینا با هم نمیشه بیعت کنن، نمیشه بسازن، نمیشه یکی بشن، نمیشه دست به دست هم بدن. این جبهه امروز جهانی شده، این جبهه امروز تمام کره زمین، اون روز یه سرزمین کربلا رو گرفت، امروز این جبهه همه دنیا رو گرفته است و برای همه امام زمان تشریف میارن و اصلاح جهانی میکنن. تا این جبهه جهانی نشه امام زمان نمیان، و خوشبختانه الان جبهه جهانی شده. برادران خواهران، یه مقدار ما آموزه های دینیمون رو تأمل کنیم. ای که امام زمان اولی که میان، اول میگن الا یا اهل العالم انا السمسام المنتقم، و بعد میگن الا یا اهل العالم انا من قتل جدی الحسین عطشان، ای مردم دنیا من کسی هستم که جدم حسین تشنه لب کشته شد. مگر نعوذ بالله امام زمان میان برای روزخونی میان؟ مگر امام زمان میان من طلب بخوان روزه بخونن که بگن انا من قتل جدی الحسین عطشانا؟ چرا میگن انا من قتل جدی الحسین عطشانا؟ منتقم یه چیزی، انا الامام المنتظر یه چیزی، اما انا من قتل جدی الحسین عطشانا، جدم حسین تشنه کشته شد، این رو چرا میگن؟ یعنی امام زمان میخوان بگن آقا این انقلاب از اون روز سال 61 شروع شد تا به امروز ادامه پیدا کرد، آخرین نفر از تبار حسین در این انقلاب منم، علی اکبر رفت، عباس رفت، علی اصغر شهید شد، زین العابدین رو به اسارت بردن، اما یه نفر تا امروز بعد 1400 سال باقی مونده، او یه نفر منم، من آمدم این انقلاب رو ادامه بدم و به پیروزی برسانم. اون روزی که امام زمان میگه انا من قتل جدی الحسین عطشانا و دنیا رو پر از عدل و داد میکند، او روز بشین حساب کن آیا انقلاب کربلا پیروز شد یا انقلاب شکست خورد. او روز روز قضاوت این است که انقلاب کربلا به پیروزی رسید، امام حسین پیروز شد یا شکست خورد. یعنی اگر او جریان رو عروض شروع نکرده بود، در بستر تاریخ این جریان ادامه پیدا نمی کرد، این جبهه اعتراضی مقابل کفر استکبار در طول تاریخ به وجود نمی اومد بین امام حسین، این به جایی نمی رسید، این جبهه جهانی بشه، در این جبهه جهانی آخرین فرد تبار کربلا بیاد اسلام رو جهانی کند، انقلاب امام حسین به نتیجه برسد. اگر عروض شروع نشده بود همچه روز می رسید. پس اون روز باید قضاوت کنیم انقلاب امام حسین پیروز شده یا پیروز نشده. و اگر آدم اون روز بشینه حساب کنه،
بعد این مصیبت های امروز کربلا رو بیاره مقابل چشمش. ببینه با این مصیبت میارزید یا نمیارزید. چه مصیبتی برادران. اگر ما جبهه کربلا هستیم، خب تا کجا تو این جبهه بود وایستیم؟ ادعای طرفداری از امام حسین، این ادعای کوچیکی نیست. امروز یه شعار رسم شده تو همه هیئت‌ها، شعار لبیک یا حسین. این رو همه میگن. واقعا لبیک یا حسین معناش میدونی چیه؟ و ما بگیم لبیک یا حسین، کسی میگه لبیک. خدا رحمت کند مرحوم شیخ جعفر شوشتری اعلی الله مقامه الشریف، ایشون اول کسی است که حرف رو زد که صدای هل من ناصر ینصرنی امام حسین الان تو دنیا بلنده. لبیک یا حسین، اون صدای هل من ناصر ینصرنی امام حسین داریم جواب میدیم. خب هل من ناصر ینصرنی امام حسین، میگه آیا یه یاوری هست امروز منو یاری کند؟ امروز یاری کردن امام حسین در چیه؟ بریم دست بدیم به امریکا؟ داریم با اونا معامله کنیم؟ برای که فقط پول و نون و آب داشته باشیم بخوریم؟ لبیک یا حسین اینه که ما امروز بیایم در دنیایی که با کفر داریم می جنگیم، در این دنیا بیایم به دنبال خوشگذرانی، به تمام دنبال عیش و نوش، به دنبال زن و زندگی و خانه و بچه و خانواده باشیم. تمام اینایی که شب عاشورا گذاشتن رفتن، اینا دشمن امام حسین نبودن، مخالف امام حسین هم نبودن. شاید از من و شما بیشتر امام حسین دوست داشتن. خیلی از اینا با چشم گریان از کربلا رفتن. اینا میگفتن زندگی داریم، زن داریم، بچه داریم، کاسبی داریم، بریم کارمون برسیم. یعنی من و تو واقعا امروز منطقمون همینه؟ و بعد میگیم لبیک یا حسین، فقط شعار بدیم. لبیک یا حسین یعنی آقا تا اونجا که تو رفتی ما میاییم، تا اونجایی که تو مقاومت کردی ما مقاومت میکنیم. تا کجا مقاومت کرد؟ امروز روز عاشوراست، روز مقتل خانیه. هیچ مقتلی مثل مقتلی امام زمان علیه السلام در زیارت ناحیه فرمودن نیست. فرمودن لقد هویت الی الارض طریحا. خب همه رفتن، همه عزیزان، همه اهل بیت، همه اصحاب، یکی پس از دیگری رفتن، تنها امام حسین باقی مون. آمد مقابل لشکر ایستاد. اول یه مقدار صحبت کرد. آیا منو نمیشناسید؟ آیا جد منو نمیشناسید؟ مادر منو نمیشناسید؟ پدر منو نمیشناسید؟ لم تستحلون الدمی؟ چرا خون منو حلال شمردید؟ حرف میزد برای اینها. یه ده تنه زدن تو لشکر، یه مده خوارج بودن، داد زدن بغزن لعبیک به خاطر دشمنی بابات. اما هنوز کلام ابی عبدالله تمام نشده بود. اینا شروع کردن جواب امام حسین رو با سنگ دادن. یه بی‌حیایی یه سنگی رو برداشت بر پیشانی نازنین ابی عبدالله علیه السلام فرود آورد. اصلا این منظره مظلومیت امام حسین، حجت بالغه الهی بیاد با مردم حرف بزنه، جوابشو با سنگ بدن. امام حسین بر نگشت، وایستاد، استخوان پیشانی شکست، خون از پیشانی شکسته فوران زد، یه پرده خون مقابل چشمان ابی عبدالله آویخته شد. آقا دامن پیراهن و بالا زد، این پرده خون رو پاک کند، سفیدی قلب مولا نمایان شد. ای خدا اینجا هرمله دومین تیر سه شعبه زهرآلود و در چله کبد گذاشت، تیری که عقل دید رها از کمان عشق، بدرید ناف و کرد دل شهدشان عشق. ای تیر هم زهرآلود بود، هم سه تا پره داشت. ای تیر وقتی در قلب نازنین ابی عبدالله جا گرفت، ای قلب منفجر شد، زهر به تمام بدن سید الشهدا سرایت کرد. ای خدا آقا نتونست تعادل خودش روی اسب حفظ کند. اسب امام حسین تربیت شده است.
این حیوان زانو زد، آخه بالای این زین بدن حجت خداست، بدن میوه دل زهراست، بعد آهسته از روی زین روی زمین قرار بگیره. حیوان زانو زد، پهلو تویی کرد، آهسته بدن نازنین روی زمین قرار بگیره. اما امام زمان تو زیارت داهیه میگن لقد هویت الى الارض طریحا، آقا شما از روی زین به روی زمین پرد شدی. این حیوان که زانو زد چرا از روی زین روی زمین پرد شد؟ یه نابکارتر از هر جانور سنان ابن انس آمد، چنان با نیزه بر پهلوی نازنین ابی عبدالله زد که امام زمان میگن لقد هویت الى الارض طریحا، از روی زین روی زمین پرد شدی. و معان جریحا، هم تشنه بودی هم بدنت پاره پاره بود. قد رشحت للموت جبینک و قبض و انقبضت بالیمین و الشمال لانبساط و لانقباض یمینک و شمالک. وقتی رو زمین قرار گرفتی عرق مرگ بر پیشانیت نشست. همی که روی زمین قرار گرفتی تطعوک الخیول به حوافرها و تعلوک الطغاد به بواترها. با این حالت یه مرتبه این لشکر از جا جنبیدن، با اسبها روی بدن تو آمدن و تعلوک الطغاد به بواترها. وقتی که میرسیدن به بدن تو یه دز اینا نیزه رو از بالای اسب آویزان میکردن، بدن تو سر نیزه بلند میکردن به زمین میکوبیدن. فقط تبجد الى الفستاد الى حریبک، آقا جون چشمات برگشت به طرف خیام حرم، ببینی به سر 84 بچه چی می. فقط خمدد انفاسک و سکند حواسک، دیگه نفست بند اومد، دیگه آروم گرفتی روی سر. و اسرع فرزوک شادا محمد من باکیا، ای خدا اسم بی صاحبت به طرف خیام حرم آمد. الى خیام که قاصدا فلما رأینا النساء جوادک مخزیا و نظرن الى سرجک ملویا. وقتی چشمی 84 زد و بچه به اسب بی صاحب و زین واژگون افتاد. برزن من الخدور ناشرات شعور، اینا با موهای پریشان از میان خیمه بیرون ریخت. علی الخدود لاتماد، آیا روزخانی بهتر از امام زمان میخواستی زهرا عاشورا برات روزخانی کنه؟ علل خدود لاتمات، اینا ای سینه به صورت خودشون می زدن. بلعویل داعیات، فریاد می زدن وا محمدا وا علیا وا ابتا وا حسینا. الى مسرعی کم مبادرات، اینا را افتادن با یه اسب به طرف گودی قتلگاه. اگر این در زیارت ناحیه نبود هیچ مقتلی جرأت نمیکرده حرفو بزنه، هیچ گوینده هم جرأت نمیکرده حرفو بگه. اما زیارت ناحیه مقدس است، میگه الا مسرع کم مبادرات، این 84 زد و بچه با یه اسب به طرف گودی قتلگاه اومدن. کی اومدن به طرف گودی قتلگاه؟ علما فضلای مجلس، این واو واو حالیه است. و شمر و جالسون علا صدرک، در حالی آمدن که شمر روی سیدت نشسته بود. مهندون سیفه به نحرک، داشت با شمشیرش رو رگاه های بایرده. قاب
فرزون شهیدت کبیده. آقا با یه دستش با آسان شماره گرفته بود، با یه دست با شمشیر روی نگاهی. یعنی میخواد بگه این منظره رو زینب دید، این منظره رو شکیده دید، این منظره رو به کلسوم دید. و علا ظالم آل محمد لعنت الله و ملائکته و الناس اجمعین. خدایا ظهر عاشورای حسین، خدایا ای چشم های عشقباری سیده های کبود سرس های بر سرزن، اینا رو چطور میشه تو آتش جهنم بسوزن؟ اونی که از در این رواق و یه حرم هر کی میره بیرون باید بهش بده امام رضا به پاسه ای عزاداری و عشق ها برات آزادی از جهنم است. برای گرفتن این برات دستاتو بالا بیار. بسمک العظیم الاعظم العز الاجل الاکرم، الهی بالحسین یا الله. اللهم ارنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة وعجل فرجة وسهل مخرجة وأهلك أعداء واجعلنا من أنصاره وأعوانه واجعلنا من الذابين عنه والمستشهدين بين يديه. پروردگارا ما را ببخش و بیامرز، اموات ما شهدای عزیز ما غریق رحمت بفرما، روح بشارتی به روح پرفتوح امام بزرگوارمون خیر و نثار بگردان، سایه پربرکت مقام معظم رهبری بر سر ما مستدام بدار. خدایا این عزاداری ما منظور نظر مولای صاحب عزامون امام زمان علیه السلام قرار بده. خدایا این برقهای اشکی که روی فرش امام رضا روی صورتها و امام هشتم نشان دادیم، این منظور نظر و پسند امام هشتم علی ابن موسی رضا واقع بساز. خدایا در دنیا و آخرت دست ما را از دامن ولایت حسین و حسینیان کم و کوتاه مگردان. خدایا توفیق رهروی در راه و خط کربلای حسین در عرصه های مختلف سیاسی اجتماعی به همه ما کرامت بفرما. خدایا جبهه یزیدی روز رو ریشکن و با ذلت خاک و خاکستر بگردان. پروردگارا شر استکبار نابکار و شیطان بزرگ و فرزند نامشروعش اسرائیل را از سر مسلمان ها کم و کوتاه بگردان. خدایا مظلومان از مسلمان ها و غیر مسلمان ها در همه کره دنیا به نقطه انتقام مولای من امام زمان علیه السلام متصلشون بفرما. دشمنان نابکار ما را در همه جبهه‌های کفر و نفاق و استکبار ذلیل و نابود و ریشکن بگردان. اللهم اجعل عواقب امورنا خيرا وعجل اللهم في فرج مولانا صاحب الزمان.